اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مگه در آخر الزمان یک دورانی حیرت و سرگردانی پیش میآید. دورانی حیرت و سرگردانی، انسان ها سردرگم هستند، انسان ها حیران هستند. چرا؟ یکی از علتهایش که در آخر الزمان شیطان اپدیت میشه، ابزارهای شیطان، کارهای شیطان مانند تکنولوژی ولی اپدیت میشه. او شیطانی که در 14 سال پیش یا از وقت پیش که انبیاء علیهم السلام زمان از زندگی میکرد و مردم را اغوا میکرد، مردم را وسوسه میکرد، امروز او شیطان نمانده، شیطان اپدیت میشه. لذا شیطان چند هزار ساله کینه و چند هزار ساله بغضی که در منی وجود چی هست، او را در آخر زمان در پورا قوت خو و پورا طاقت خو میخواه او را اجرا کنه و او را اپلای کنه و انسان ها را گمراه کنه. کلانترین در آخر الزمان، کلانترین حمله شیطان و هجوم شیطان که هسته، او خانواده ها هسته، او فیملیز هسته. برای فیملیز که است ما حمله مونه، برای خانواده ها حمله مونه، برای دو زوج که میخواه عرصی کنه، میخواه بریزنا حمله کنه. پیوند مقدس ازدواج را از بین مبره و وقتی که یک خانواده برباد شد، یک وقتی که خانواده یا فیملی متزلزل شد، یا اختلافات ما بین زن و شوهر، ما بین یک نو داماد و عروس ایجاد شد، یا ما بین خسر مادر بیری ایجاد شد، ما بین ننو و بیری ایجاد شد، دیگه از او بعد خانواده از بین موره و خانواده که یک اجتماعی ریزه هسته، او اگر از بین رفت، از او بعد اجتماعی کلان را که از بین مبره، اجتماعی کلان را نابود مونه. لذا در آخر الزمان کلانترین هجوم شیطان برای خانواده ها هسته که انشالله ما آهسته درباره فیملیز ایشوز مسائل را بیان کردم موری و رای حل هایش هم بیان مونی و از این پیشم بیانم کدوم شما یوتیوب چینل من حتما سابسکرایب کنین انشالله تا خانواده ها از هجوم شیطان محفوظ بمونه و اجتماعی از ما یک اجتماعی سالم باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.